به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون پنجم. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم، از شما دوستان عزیزم درخواستی دارم. لطفاً ما رو لایک و به دوستان خود معرفی کنید. به شهرت وابسته باشید، با زندگی خود از آن محافظت کنید. داوری: شهرت نقطه عطف قدرت است. تنها از طریق شهرت می توانید بترسانید و پیروز شوید. با این حال هنگامی که شهرت شما دچار لغزش شود، شما آسیب پذیر هستید و از همه طرف مورد حمله قرار خواهید گرفت. آبروی خود را دست نیافتنی کنید. همیشه نسبت به حملات احتمالی هوشیار باشید و آنها را قبل از وقوع خنثی کنید. در همین حال یاد بگیرید که با باز کردن در به روی شهرت خود دشمنانتان را از بین ببرید. سپس کنار بایستید و اجازه دهید افکار عمومی آنها را آویزان کنند. رعایت قانون 1. در طول جنگ چین از 3 پادشاهی، ژنرال بزرگ چاکلیانگ که نیروهای پادشاهی شورا را رهبری می‌کرد، در حالی که در شهر کوچکی با تعدادی سرباز استراحت می‌کرد، ارتش گسترده خود را به اردوگاهی دور فرستاد. ناگهان نگهبانان با این خبر نگران کننده که یک نیروی دشمن متشکل از 150,000 سرباز تحت فرماندهی سیمایی در حال نزدیک شدن هستند، به سرعت وارد شدند. با وجود تنها 100 نفر برای دفاع از او، وضعیت لیانگ ناامید کننده بود. سرانجام دشمن این رهبر نامدار را اسیر می کند. لیانگ بدون اینکه از سرنوشت خود ابراز تأسف کند یا وقت خود را هدر دهد تا بفهمد که چگونه دستگیر شده است، به سربازانش دستور داد پرچم‌های خود را پایین بیاورند، دروازه‌های شهر را باز کنند و پنهان شوند. سپس خود او با پوشیدن ردای تاونوسی بر روی نمایان ترین قسمت دیوار شهر نشست. او شروع به نواختن لوت و خواندن کرد. دقایقی بعد می توانست ارتش عظیم دشمن را ببیند که در حال نزدیک شدن است. او که وانمود می کرد متوجه آنها نمی شود، به خواندن و نواختن لوت ادامه داد. به زودی ارتش در دروازه های شهر ایستاد. در رأس آنها سیمایی قرار داشت که بلافاصله مرد روی دیوار را شناخت. با این حال هنگامی که سربازانش برای ورود به شهر بدون محافظت از دروازه های باز آن احساس تعجب می کردند، سیمایی تردید کرد. آنها را عقب نگه داشت و لیانگ را روی دیوار وارسی کرد. سپس دستور عقب نشینی فوری و سریع داد. لیانگ معمولاً به عنوان اژدهای خفته شناخته میشد. موفقیت‌های او در جنگ 3 پادشاهی افسانه‌ای بود. یک بار مردی که ادعا می‌کرد یک ستوان ناراضی دشمن است، به اردوگاه او آمد. به او کمک کرد و اطلاعات داد. لیانگ فوراً وضعیت را تشخیص داد. این مرد یک فراری دروغین بود و باید سرش بریده میشد. با این حال در آخرین لحظه، در حالی که تبر در حال سقوط بود، لیانگ اعدام را متوقف کرد و به مرد پیشنهاد داد که در صورت موافقت برای همکاری به عنوان یک مأمور مضاعف میتواند جان خود را نجات دهد. مرد سپاسگزار و وحشت زده موافقت نمود و شروع به ارائه اطلاعات نادرست به دشمن کرد. لیانگ پشت سر هم در نبردها پیروز شد. در موقعیتی دیگر لیانگ یک مهرموم نظامی را دزدید و با ایجاد اسناد جعلی نیروهای دشمن خود را به نقاط دور فرستاد. هنگامی که نیروها پراکنده شدند، او توانست
3 شهر را تصرف کند، به طوری که کل راهرو پادشاهی دشمن را کنترل کرد. همچنین او یک بار دشمن را فریب داد تا باور کند یکی از بهترین ژنرال هایش خائن است و او را مجبور به فرار و پیوستن به نیروهای لیانگ کرد. اژدهای خفته با دقت شهرت خود را به عنوان باهوشترین مرد چین پرورش داد، کسی که همیشه حقه‌ای در آستین خود داشت. به اندازه هر سلاحی قدرتمند این شهرت دشمن او را ترساند. سیمایی 10 بار به لیانگ مبارزه کرده بود و او را به خوبی می شناخت. وقتی او به شهر خالی آمد در حالی که لیانگ روی دیوار مشغول دعا بود، مات و مبهوت شد. لباسهای تانئوسی، آواز خواندن و نواختن لوت، این باید یک بازی ترسناک باشد. مرد آشکار او را مسخره می کرد و به او جرأت می داد تا به دام برود. بازی آنقدر واضح بود که برای یک لحظه به ذهن سیمایی خطور کرد که لیانگ واقعا تنها و ناامید است. اما ترس او از لیانگ به قدری زیاد بود که جرأت یافتن این موضوع را نداشت. قدرت شهرت چنین است، می تواند ارتش عظیمی را در حالت دفاعی قرار دهد، حتی آنها را مجبور به عقب نشینی کند بدون اینکه یک تیر شلیک شود. زیرا همانطور که سیروسو میگوید، حتی کسانی که علیه شهرت بحث می کنند همچنان می خواهند کتاب‌هایی که علیه شهرت می نویسند نام آنها را در عنوان داشته باشند و امیدوارند که به دلیل تحقیر آن مشهور شوند. هر چیز دیگری مشمول مبادله است. در صورت نیاز به دوستانمان اجازه می دهیم کالا و زندگی ما را داشته باشند، اما به سختی می توان موردی را یافت که شهرت خود را به اشتراک بگذاریم و شخص دیگری را به شهرت خود هدیه کنیم. رعایت قانون 2. در سال 1841 پیتی بارنوم جوان در تلاش برای تثبیت شهرت خود به عنوان نمایشگر برتر آمریکا تصمیم گرفت موزه آمریکا را در منتهر خریداری و آن را تبدیل به مجموعه‌ای از چیزهای عجیب و غریب کند که شهرت او را تضمین نماید. مشکل این بود که پول نداشت. قیمت درخواستی موزه $15,000 بود، اما بارنوم توانست پیشنهادی ارائه دهد که برای صاحبان مؤسسه جذاب باشد. حتی اگر آن را جایگزین پول نقد با 10 ضمانت و مرجع کرد، مالکان با بارنوم به توافق شفاهی رسیدند، اما در آخرین لحظه شریک اصلی تصمیم خود را تغییر داد و موزه و مجموعه آن به مدیران موزه پیل فروخته شد. بارنوم خشمگین شد، اما شریک توضیح داد که تجارت یک تجارت است. موزه به پیلز فروخته شد، زیرا پیلز شهرت داشت و بارنوم هیچ شهرتی نداشت. بارنوم بلافاصله به این نتیجه رسید که اگر شهرتی برای سرمایه گذاری ندارد، تنها راهش این است که شهرت پیل را از بین ببرد. بر این اساس او یک کمپین نامه‌نویسی در روزنامه ها راه اندازی کرد و صاحبان آنها را دسته‌ای از مدیران بانک های از کار افتاده خواند که هیچ ایده‌ای نداشتند که چگونه یک موزه را اداره یا مردم را سرگرم کنند. او به مردم نسبت به خرید سهام پیلز هشدار داد، زیرا خرید موزه دیگر از سوی کسب و کار همواره منابع آن را کاهش می‌دهد. این کمپین مؤثر بود. سهام به شدت سقوط کردند و با عدم اطمینان بیشتر به سابقه و شهرت پیلز، صاحبان موزه آمریکا از معامله خود سرپیچی نمودند و کل آن را به بارنوم فروختند.
سالها طول کشید تا پیلز بهبود یابد و آنها هرگز کاری را که بارنوم انجام داده بود فراموش نکردند. خود آقای پیلز تصمیم گرفت با ایجاد شهرت به خاطر سرگرمی‌های بی‌نقص به بارنوم حمله کند و به این ترتیب برنامه‌های موزه‌اش را علمی‌تر از برنامه‌های رقیم مبتذلش تبلیغ کرد. هیپنوتیزم یکی از جاذبه‌های علمی پیلز بود، در حالی که جمعیت زیادی را به خود جلب کرد و کاملا موفق بود برای مقابله. بارنوم تصمیم گرفت بار دیگر به شهرت پیلز حمله کند. بارنوم یک اجرای محصور کننده برای رقیب ترتیب داد که در آن ظاهراً خودش یک دختر کوچک را در حالت خلسه قرار داد، هنگامی که به نظر می رسید او عمیقاً زیر بار رفته بود. سعی کرد اعضای تماشاچی را هیپنوتیزم کند، اما هر چقدر هم که تلاش کرد هیچ یک از تماشاگران تحت تاثیر طلسم او قرار نگرفتند و بسیاری از آنها شروع به خندیدن کردند. سرانجام بارنوم ناامید اعلام کرد که برای اثبات واقعی بودن خلسه دختر کوچک یکی از انگشتان او را بدون اینکه متوجه شود قطع می کند. اما هنگامی که چاقو را تیز کرد چشمان دخترک باز شدند و او اینکه متوجه فرار کرد که البته باعث خوشحالی تماشاگران شد. او این تقلید و تقلیدهای دیگر را برای چند هفته تکرار کرد. به زودی هیچ کس نتوانست نمایش پیلز را جدی بگیرد و حضور مردم به شدت کاهش یافت. در عرض چند هفته نمایش بسته شد. طی چند سال بعد بارنوم به دلیل جسارت و نمایش تمام عیار شهرت پیدا کرد که تمام عمر او ادامه داشت. از سوی دیگر شهرت پیلز هرگز بهبود نیافت. تفسیر: بارنوم از دو تاکتیک مختلف برای از بین بردن شهرت پیلز استفاده کرد. اولی ساده بود. او درباره پایداری و پرداخت بدهی موزه تردید ایجاد کرد. شک سلاحی قدرتمند است. وقتی آن را با شایعات موذیانه از کیف بیرون بیاورید، مخالفان شما در یک دوراهی وحشتناک قرار می‌گیرند. از یک طرف آنها می توانند شایعات را تکذیب و حتی ثابت کنند که شما به آنها تهمت زده اید، اما لایه‌ای از سوء ظن باقی خواهد ماند. چرا آنها اینقدر ناامیدانه از خود دفاع می کنند؟ شاید این شایعه تا حدودی حقیقت برای کار کردن ندارند. زمانی که بارنوم برای خود شهرت داشت، از تاکتیک دوم و ملایمتر، یعنی نمایش هیپنوتیزم ساختگی استفاده کرد. او شهرت رقبای خود را به سخره گرفت. این نیز بسیار موفق بود. هنگامی که پایه محکمی برای احترام به دست آورد، دید تمسخر حریف هم او را در حالت تدافعی قرار می دهد و هم توجه بیشتری را به شما جلب می کند و شهرت شما را افزایش می دهد. تهمت و توهین آشکار در این مرحله بسیار قوی است. آنها زشت هستند و ممکن است بیشتر از اینکه به شما کمک کنند آسیب بزنند، اما ضربات ملایم و تمسخر نشان می دهد که شما به اندازه کافی احساس ارزشمندی دارید که بتوانید از یک خنده خوب علیه رقیب خود لذت ببرید. یک جبهه شوخ طبعی می تواند شما را به عنوان یک سرگرم کننده بی ضرر معرفی کند، در حالی که شهرت رقیب شما را سوراخ می کند. کنار آمدن با یک وجدان بد راحت تر از یک شهرت بد است. نکات کلیدی در قدرت: افراد اطراف ما، حتی نزدیکترین دوستانمان، همیشه تا حدی مرموز و غیر قابل درک باقی میمانند. شخصیت‌های آنها حفره‌های مخفی دارند که هرگز فاش نمی‌کنند.
اگر به اندازه کافی درباره آن فکر کنیم، ناشناخته بودن افراد دیگر می تواند آزاردهنده باشد، زیرا قضاوت را درباره دیگران برای ما غیر ممکن می کند. بنابراین ما ترجیح می دهیم این واقعیت را نادیده بگیریم و افراد را بر اساس ظاهرشان طبق آنچه در چشمانمان قابل مشاهده است قضاوت کنیم. لباس، حرکات، کلمات و اعمال در حوزه اجتماعی ظواهر تقریباً شاخصی برای همه قضاوت‌های ما هستند و هرگز نباید گمراه شوید که خلاف آن را باور کنید. یک لغزش نادرست و تغییری ناخوشایند یا ناگهانی در ظاهر شما می‌تواند فاجعه آمیز باشد. این دلیل بر اهمیت عالی ایجاد و حفظ شهرتی می باشد که ساخته خودتان است. این شهرت از شما در بازی خطرناک ظاهر محافظت می نماید. چشمان کاوشگر دیگران را از دانستن اینکه واقعاً چه شکلی هستید منحرف می کند و به شما درجه ای از کنترل برای قضاوت جهان درباره شما می دهد. موقعیتی قدرتمند برای قرار گرفتن در آن. شهرت یک ویژگی دارد، قدرتی مثل جادو. آن را با یک حرکت عصا می تواند قدرت شما را 2 برابر کند. همچنین می تواند مردم را از شما دور کند. اینکه آیا همان اعمال دقیقاً درخشان یا وحشتناک به نظر می رسند می تواند کاملاً به شهرت انجام دهنده بستگی داشته باشد. در دربار چین باستان پادشاهی به نام میتزو وجود داشت که به مدنیت و مهربانی عالی شهرت داشت. او مورد علاقه حاکم شد. او قانونی داشت که هر کس مخفیانه سوار کالسکه فرمانروا گردد باید پایش بریده شود. اما وقتی مادر میتزو بیمار شد، از مربی سلطنتی برای ملاقات با او استفاده نمود و وانمود کرد که حاکم به او اجازه داده است. وقتی حاکم متوجه شد گفت چقدر میتوزیا وظیفه شناسه. به خاطر مادرش حتی فراموش کرده بود که مرتکب چه جنایتی میشه که در اون پاهاش رو از دست میده. بار دیگر آن دو در باغی قدم زدند. میتوزیا شروع به خوردن هلویی کرد که نتوانست آن را تمام کند و نیم دیگر را به حاکم داد تا بخورد. حاکم گفت تو من رو اونقدر دوست داری که حتی مزه بزاق خودت رو فراموش میکنی و اجازه میدی که بقیه هلو رو بخورم؟ با این حال بعدها هموطنان درباری حسود با انتشار این خبر که میتوزیا واقعا فریبکار و متکبر است موفق شدند به شهرت او آسیب برسانند. حاکم آمد تا اعمال خود را در نور جدیدی ببیند. او با عصبانیت به درباریان گفت این شخص 1 بار به بهانه دستور من سوار مربی من شد و بار دیگه هلوی نیمه خورده رو به من داد. اکنون میتوزیا باید از جریمه ها رنج می برد. سرنوشت پاهای او نه تنها به قدرت شهرت او بستگی داشت. در ابتدا باید تلاش کنید تا به یک ویژگی برجسته، سخاوت، صداقت یا حیله شهرت پیدا کنید. این کیفیت شما را متمایز و دیگران را وادار می کند درباره شما صحبت کنند. سپس شهرت خود را تا حد امکان به بسیاری از مردم می شناسید، اما به طرز ماهرانه‌ای به آرامی و با پایه‌ای محکم بسازید و شاهد گسترش آن مانند آتش سوزی باشید. یک شهرت قوی حضور شما را افزایش می دهد و در نقاط قوت شما اغراق می کند بدون اینکه نیازی به صرف انرژی زیادی داشته باشید. همچنین حاله ای را در اطراف شما ایجاد می کند که باعث ایجاد احترام و حتی ترس شود.
در جنگ در صحرای شمال آفریقا در طول جنگ جهانی دوم ژنرال آلمانی اروین رومل به حیله‌گری و مانورهای فریبنده شهرت داشت که هر کسی که با او روبرو میشد وحشت میکرد. حتی زمانی که نیروهایش تخلیه و تعداد تانک‌های بریتانیایی 5-1 از او بیشتر می‌شدند، با خبر نزدیک شدن او کل شهرها تخلیه می‌گردیدند. همانطور که میگویند شهرت شما ناگزیر بر شما مقدم است و اگر باعث احترام شود قبل از اینکه به صحنه برسید یا یک کلمه به زبان بیاورید بسیاری از کارهای شما برایتان انجام می شوند. به نظر می رسد موفقیت شما با پیروزی های گذشته شما تعیین شده است. بخش اعظم موفقیت دیپلماسی شاتل هنری کیسینجر به شهرت او برای رفع اختلافات بستگی داشت. هیچ کس نمیخواست آنقدر نامعقول دیده شود. کیسینجر نتواند او را تکان دهد. به محض اینکه نام کیسینجر در مذاکرات مطرح شد، یک معاهده صلح به نظر امری محقق شده بود. شهرت خود را ساده کنید و آن را بر اساس یک کیفیت عالی قرار دهید. این تک کیفیت کارایی یا مثلا اغواگر بودن تبدیل به نوعی کارت می شود که حضور شما را اعلام می کند و دیگران را در معرض طلسم قرار می دهد. شهرت صداقت این امکان را به شما می دهد که تمام روش های فریبکاری را انجام دهید. کازانووا از شهرت خود به عنوان یک اغواگر بزرگ به منظور هموار کردن راه برای فتوحات آینده خود استفاده کرد. زنانی که درباره قدرت‌های او شنیده به شدت کنجکاو شده بودند و می‌خواستند کشف کنند که چه چیزی او را از نظر رمانتیک موفق کرده است. شاید قبلا شهرت خود را لکه‌دار کرده اید به طوری که از ایجاد شهرت جدید جلوگیری می کنید. در چنین مواردی عاقلانه است با کسی معاشرت کنید که تصویر او با شما مخالف است و از نام نیک او برای سفید کردن و بالا بردن نام خود استفاده کنید. برای مثال پاک کردن شهرت به دلیل نبود صداقت توسط خودتان سخت است، اما یک نمونه از صداقت می تواند کمک کند. هنگامی که پیتو بارنوم می‌خواست شهرت خود را به دلیل تبلیغ سرگرمی‌های مبتذل پاک کند، جینی لین خواننده را از اروپا آورد. او شهرت درخشان و با کلاسی داشت و تور آمریکایی که بارنوم از او حمایت مالی کرد تصویر او را بسیار افزایش داد. به طور مشابه بارونهای بزرگ سارق در قرن 19 آمریکا مدتها نتوانستند خود را از شر شهرت ظلم و بیرحمی خلاص کنند. تنها زمانی که آنها شروع به جمع‌آوری آثار هنری کردند به طوری که نام مورگان و فریک برای همیشه با داوینچی و رامبراند تداعی شد، توانستند تصویر ناخوشایند خود را ملایم کنند. شهرت گنجی است که باید با دقت جمع‌آوری و احتکار کرد، به خصوص هنگامی که آن را برای اولین بار ایجاد می کنید. باید به شدت از آن محافظت و همه حملات به آن را پیش بینی کنید. وقتی محکم شد به خود اجازه ندهید که در برابر اظهارات تهمت‌آمیز دشمنان عصبانی یا تدافعی شود که نشان دهنده نبود کنجکاوی است، نه اعتماد به شهرت شما. به جای آن از جاده‌های بلند استفاده کنید و هرگز در دفاع از خود ناامید ظاهر
نشوید. از سوی دیگر حمله به شهرت یک مرد دیگر سلاحی قوی است، به خصوص زمانی که شما قدرت کمتری نسبت به او دارید. او در چنین نبردی چیزهای بیشتری برای از دست دادن دارد و شهرت تا این حد کوچک شما زمانی که سعی می کند آتش شما را برگرداند هدف کوچکی به او می دهد. بارنوم در اوایل کار خود از چنین کمپین هایی برای اثرگذاری بسیار زیادی استفاده کرد، اما این تاکتیک باید با مهارت تمرین شود. به نظر نمی رسد که درگیر انتقام کوچکی هستید اگر هوشمندانه آبروی دشمن خود را نشکنید. ناخواسته آبروی خود را از بین خواهید برد. توماس ادیسون، مخترعی که الکتریسته را اختراع کرد، معتقد بود یک سیستم کارآمد باید بر اساس جریان مستقیم دیسی باشد. وقتی دانشمند صربستانی نیکولا تسلا به نظر می رسید که موفق به ایجاد سیستمی بر اساس جریان متناوب AC شده است، ادیسون عصبانی شد. او مصمم شد که شهرت تسلا را از بین ببرد تا عموم مردم باور کنند سیستم AC ذاتاً ناامن و تسلا در تبلیغ آن بی‌مسئولیت است. برای این منظور او انواع حیوانات خانگی را گرفت و با جریان AC دچار برق گرفتگی کرد. هنگامی که این کافی نبود، در سال 1890 از مقامات زندان ایالت نیویورک خواست تا اولین اعدام را با برق گرفتگی با استفاده از جریان AC سازماندهی کند. اما آزمایش‌های برق گرفتگی ادیسون همه با موجودات کوچک انجام شده بودند. بار بسیار ضعیف بود و مردم فقط نیمه کشته می شدند. شاید در بیرحمانه ترین اعدام‌های مجاز دولتی این رویه باید تکرار می شد. تماشای وحشتناکی بود. اگرچه در دراز مدت این نام ادیسون است که باقی مانده است، در آن زمان کمپین او بیش از تسلا به شهرت خودش لطمه زد. او عقب نشینی کرد. درس ساده است. هرگز در حملاتی از این دست زیاده روی نکنید، زیرا بیشتر توجه را به انتقام جویی خود جلب می کند تا فردی که به آن تهمت می زنید. زمانی که شهرت شما قوی است، از تاکتیک های ظریفتری مانند طنز و تمسخر استفاده کنید تا حریف خود را تضعیف نمایید و در عین حال خود را به عنوان یک سرکش جذاب نشان دهید. شیر توانا با موشی که از مسیر او می‌گذرد بازی می‌کند. هر عکس‌العمل دیگری شهرت وحشتناک او را خدشه‌دار می‌کند. تصویر: معدنی پر از الماس و یا یاقوت. شما برای آن حفاری نمودید، آن را پیدا کردید و اکنون ثروت شما تضمین شده است. مراقب زندگیتان باشید. دزدان از هر سوی ظاهر خواهند شد. هرگز ثروت خود را بدیهی نگیرید و دائم آن را تجدید کنید. زمان از درخشش جواهرات می‌کاهد و آنها را از دیدگاه پنهان می‌کند. قدرت: من باید آرزو کنم که درباره ما با مهارت و حیله‌گری ارزش ذاتی خود را تقویت و اطمینان حاصل کند که هر زمان مجبور است به جایی برود که غریبه است. ابتدا باید شهرت خوبی داشته باشد، شهرتی که به نظر می رسد با تکیه بر نظرات بسیاری باوری تزلزل ناپذیر را به ارزش یک مرد تقویت می کند که سپس به راحتی در ذهن‌هایی که از قبل آماده شده بودند تایید می شود. تغییر روی کرد:
امکان برگشت وجود ندارد. شهرت بسیار مهم است. هیچ استثنایی در این قانون وجود ندارد. شاید بدون توجه به اینکه دیگران چه فکری درباره شما می کنند به وقاحت و تکبر شهرت پیدا کنید، اما اینکه می تواند به خودی خود تصویر ارزشمندی باشد، اسکار وایلد از آن به نفع خود استفاده کرد. از آنجایی که ما باید در جامعه زندگی کنیم و وابسته به نظرات دیگران باشیم، با غفلت از شهرت شما چیزی به دست نمی آید. با اهمیت ندادن به این که چگونه شما را درک می کند، به دیگران اجازه می دهید در این مورد برای شما تصمیم بگیرند. ارباب سرنوشت و شهرت خود باشید. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.